Now, I want you guys to pay attention because there's going to be guys on the street this size or bigger. شما میگه شاید دیگه مثل اشخاص یا اینه قسم آدم قوی رو دستان سرکان بینید Watch what he does to me. آدم خاطر میگه ما امروز شما نشان میده که شما سلمان با خدمت نشان میده که ما با شما یاد بگیریم شما بکنید And watch what I try to do to him. یاد میگه چیزی که ما مقصد ما بگیرم اینجا شما متوجه Okay? بکنید Okay. Yeah.